تا حالا دیدی چند تا هواپیما مثل مسابقه درگ کنار هم روی باند صف بکشن؟ اسم این حرکت الفنت واکه. این کار فقط برای عکس یادگاری یا نمایش نیروی هوایی نیست. در واقع دارن برای یه سناریوی واقعی تمرین میکنن. استقرار سریع یعنی تو شرایط اضطراری همه هواپیماها باید بتونن ظرف چند دقیقه پشت سر هم بلند شن و برن تو آسمون. چون تو جنگ واقعی کسی صبر نمیکنه که خلبانا با خیال راحت تاکسی کنن و آماده پرواز شن. اما چرا اسمش الفنت واکه؟ برمیگرده به جنگ جهانی دوم. وقتی که بمب افکنای غول‌پیکر یکی یکی توی صف حرکت میکردن، درست مثل گله فیلا میموندن.